دوستای خوبم، سلام. امروز اومدم براتون یه سالاد خوشمزه و آسون آلمانی به اسم کاردوفل درست کنم. با من همراه باشید. مواد لازم: سیب زمینی، سوسیس، کلم سفید، جعفری خشک شده، سس مایونز، پودر سیر، نمک و فلفل. سیب زمینی رو که از قبل آب پس کردیم نگینی خورد میکنیم. این سالاد واقعاً آسونه و شما میتونید 2 دقیقه‌ای برای پیش غذاتون ازش استفاده کنید. حالا سوسیس رو که از قبل بخار پس کردید نگینی خورد کنید. کلم سفید رو هم خورد کنید. حالا همه مواد رو با هم توی یک کاسه بریزید. نمک، فلفل و پودر سیر رو اضافه کنید. و در آخر هم جعفری خشک شده و سس مایونز رو به سالادتون اضافه کنید. مخلوطش کنید و بعد میتونید نوش جان کنید. به همین سادگی. میتونید توی این سالاد از پیازچه هم استفاده کنید، اما من چون طعمش رو دوست نداشتم ترجیح دادم که استفاده نکنم. سالاد کاردوفل شما آماده است. بفرمایید. راستی خوشحال میشم اگه نظراتتون رو برام بنویسید و لایک کنید و کانال منو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله پیجم رو فعال کنید.